گاه می شود که دل آدمی در هزار توی شهر گم می شود، اما سرنوشت در گوشه‌ای تاریک خود را چون مشعلی پنهان نگاه می دارد تا ناگهان در روشنایی حادثه آشکار شود. و امشب قصه از همین روشنایی آغاز می شود. سلام همراهان عزیز وقت داستان، امیدوارم شب و روزتون به خیر و نیکی باشه. من سودابه هستم و خوشحالم که امشب برای شما عزیزان شب هفتم از داستان‌های زیبای 1001 شب رو روایت می کنم. پس در یک حالت آروم قرار بگیرین و به من گوش بدین. یه خواب رویایی و آروم در انتظارتون هست. چون شهرزاد قصه شب قدر را به پایان رسانید و پرده فتنه خاتون بغدادی فرو افتاد، قصه تازه‌ای آغاز کرد. قصه‌ای که ریشه در ظلم داشت و شاخه در عدالت. و این چنین آغاز کرد و گفت: ای ملک جوانبخت، در روزگاران بسیار قدیم در سرزمین بین النهرین پادشاهی بود که به بی‌انصافی و ستم گوش نمی‌داد و دلش با اشک بیگناه می‌لرزید. این پادشاه هر شب با وزیر خویش لباس مبدل می‌پوشید و پنهانی در شهر می‌گشت تا بر حال مردم آگاه شود، ببیند ظلمی بر آنان رفته یا نه، و اگر دستی ناحق بر سر آنان ساییده آن دست را بشکند. در یکی از همین شبها به بازار بغداد رسید، آنجا که چراغ‌های کمسو روی صورت درماندگان می‌لرزید و صدای زمزمه مردان و زنان با بوی نان گرم و اندوه سرد درآمیخته بود. در کوچه‌های تاریک پادشاه صدای سوگناک آواز پیری را شنید که غمی از دلش به آسمان می‌رفت. به او نزدیک شد و پرسید: ای مرد، کیستی و چرا چنین نالانی؟ پیرمرد گفت: ماهی گیرم، صبحها به رودخانه می روم، تور می اندازم. اگر ماهی بگیرم ظهر در بازار می فروشم و شبها اکثر اوقات با دستان خالی به خانه برمی گردم. دیشب بچه هایم با چشم های گرسنه به لقمه نانی خیره ماندند و من شرمسارشان بودم. وزیر دلرحم آهی کشید و گفت: ای پادشاه، این مرد را ببین، سوز سخنش از هزاران فریاد رساتر است. پادشاه دست بر شانه پیر گذاشت و گفت: امشب با ما بیا، فردا که تور بیندازی اگر تور خالی آمد من از خزینه پادشاهی 2 سکه زر در تور تو میگذارم تا نان خانه‌ات تأمین شود. پیرمرد که دلش از امید گرم شد چشم به آسمان دوخت و گفت: خداوند گره گشای کار است، بینوا را بی یار نمی گذارد. هنوز سپیده فردا ندمیده بود که وزیر به دستور پادشاه به سوی رود دجله روان شد. پیرمرد تور انداخت. به مشیت خدا تور سنگین بود و وزیر با شوق کمکش کرد. تور را بیرون کشیدند و در آن صندوقی بزرگ افتاده بود، صندوقی عجیب، قفل خورده و شگرف.
پیرمرد حیران از پادشاه پرسید: ای پادشاه، حکم چیست؟ گشوده شود یا رها گردد؟ پادشاه فرمان داد که صندوق را بگشایند. قفل را شکستند و درون صندوق برخلاف انتظار نه سکه زر بود و نه جواهری و نه سندی، بلکه پارچه‌های ابریشمی، چادرهای رنگین و اشیای گرانبها که به نظر می رسید از خانه ثروتمندی ربوده شده است. ملک گفت: این گنج نه مال توست و نه مال من، مال صاحب حقیقی آن است. صندوق را با خود ببر و به خانه‌ات برو و فردا به بارگاه من بیا تا بفهمیم صاحب این مال کیست. پیرمرد سکه زر را گرفت، سپاس گفت و روانه خانه شد. همان شب جارچیان در سراسر بغداد فریاد زدند که فردا پادشاه در میدان بزرگ شهر خواهد بود تا صاحب مال پیدا شود. هر که صندوقی گم کرده بیاید و نشانی دهد. صبح فردا مردم بغداد چون موجی بر میدان ریختند. پیرمرد صندوق را آورد، وزیر و پادشاه نیز حاضر شدند. پادشاه گفت: ای مردم، زنی در دجله کشته شده و صندوقی با وسایل او در آب پیدا شده. اگر کسی او را شناخته یا صندوق از آن اوست پیش آید. از میان جمعیت جوانی با چهره خسته و چشمهای اشکبار فریاد زد: ای پادشاه، آن زن همسر من بود، صندوق از آن اوست و قاتلش منم. به خنجر خود کشتم، زیرا او دختر عمویم بود و به خیانتی گمان بردم. پسر جوان گریست، زمین را بوسید و گفت: جان من بستانید، اما همسرم را به خاک بسپارید. پادشاه حیران ماند، زیرا اعتراف جوان با نشانی‌های صندوق و ماجرا سازگار نبود. وزیر گفت: ای ملک، شتاب مکن. این جوان گویی حرف پدر پیرمرد را باز میگوید، گویا قاتل دیگری در میان است. و در همین دم خبر رسید که مرد دیگری در میدان اعتراف کرده که قاتل همان زن است. و پس از او نفر سومی که گفت دختر عموی او بوده و بدین سان سرنوشت چون تارهای گره خورده شب در هم پیچید و پادشاه در میان 3 اعتراف متناقض حیران ماند. شهرزاد به آسمان نگاه کرد. شب به نیمه رسیده بود. پس این چنین ادامه داد: ای سلطان دانا، 3 اعتراف گفته شد، اما حقیقت چندان که نزدیک بود آشکار نشد و در عمق دجله رازی پنهان بود و در میان جمعیت دستی لرزان که می‌خواست پرده را کنار بزند. اگر مشتاقی بدانی راز این صندوق و این زن جوان چه بود و چرا 3 مرد بر یک قتل گواهی دادند، پس صبوری کن و ادامه ماجرا را گوش بده که پرده از این راز برمی افتد. آدمیان گاهی آنقدر در اتاقهای تاریک وجدان خود می‌دوند که خیال می‌کنند از دست حقیقت گریخته‌اند، اما حقیقت چون ستاره‌ای تیزبین از پشت پرده آسمان نگاه می‌کند
و سرانجام بر سر گریزان فرود می آید. پادشاه وزیر اعظم و داروغه بغداد را فراخواند و فرمان داد که همه متهمان همراه با پیرمرد ماهیگیر به بارگاه آورده شوند تا حقیقت روشن گردد. پیرمرد را پیش آوردند. پادشاه پرسید: ای پیر، نخست تو بگو چگونه جنازه این زن به دجله افتاد؟ پیرمرد گفت: ای ملک، آن زن دخترم بود. در غیاب شوهر خود که برادرزاده ام باشد با مرد بیگانه ای فعل حرام کرده بود. من از خشم او را کشتم و چون ترسیدم رسوا شوم جنازه را به آب دجله سپردم. وزیر پرسید: پس این چادر و کالای ابریشمی از کجاست؟ پیرمرد جواب داد: اینها متعلق به برادرزاده ام بود. من بدون اشاره او آنها را در صندوق نهادم تا رسوایی مخفی بماند. اما از آن سو پسر جوان، همان که در میدان با گریه اعتراف کرده بود، پیش آمد و گفت: ای پادشاه، پیرمرد دروغ میگوید. زن همسر من بود و این عمویم است که او را کشته و به گردن من انداخته. او دشمن من است. از کودکی مرا محروم کرد و محبت پدر و مادر را از من گرفت. اگر امروز چنین میگوید از کینه‌ای است که در دل دارد. اکنون نه تنها گفته های پیرمرد با گفته جوان سازگار نبود، بلکه گفته سومین مرد چنین می نمود که دختر عموی اوست هم بر این آشفتگی می افزود. پادشاه که میان این سه روایت سرگردان شده بود گفت: ای وزیر، نظر تو چیست؟ اگر هر سه بر قتل زن ادعا دارند کدامین سزاوار قصاص است؟ وزیر با تدبیر گفت: اگر سه مرد بر یک قتل گواهی می دهند و هر سه خویشاوندند این قصه بوی فتنه و پنهانکاری می دهد. باید صبر کنیم تا حقیقت روشن شود. مرد جوان که گریه بر گونه اش روان شده بود سر را به زیر افکند و گفت: ای خداوند جهان، اگر مرا از مرگ رها کنی داستانم را به حقیقت بگویم. من 10 سال با این مرد عمویم زندگی کردم، زیرا مادر و پدرم زود درگذشتند و مرا به او سپردند. عمویم با زن خویش مرا بزرگ کرد و چون جوانیم رسید با دخترشان پیوند زناشویی بستیم. دختری نیک، مهربان و دارای 3 فرزند. اما روزگار بی‌وفا همسرم بیمار شد. صعب روزها و شبها می افتاد و من از هر پزشک بغداد درمان خواستم، هیچ دارویی افاقه نکرد و هر روز حمله هایش بیشتر می شد. جوان ادامه داد: سرانجام طبیبی از پارس به بغداد آمد. او گفت: در شهر شما در باغی در اطراف مدائن درختی هست با بنفشه سرخ. اگر 3 عدد از آن بنفشه را 3 روز پیاپی بجوشانی و همسرت بنوشد به طور حتم شفای کامل خواهد یافت. جوان مستعسل و عاشق در پی بنفشه برخاست. به هر باغبان بغداد سر زد تا اینکه از باغداری شنید که در باغی دور از شهر بنفشه سرخ هست. راهی شد، 2 بنفشه چید و تنها یکی باقی ماند.
همان که آورد درد همسرش آرام شد. اما هنوز تمام درمان به پایان نرسیده بود که روزی در بازار متوجه شد غلام سیاهی 2 بنفشه سرخ در دست دارد. از او پرسید: ای مرد، این بنفشه را از کجا آورده ای؟ غلام گفت: اینها را از مردی گرفتم که دختر عمویش از بیماری صدع رنج میبرد و این بنفشه را برای درمان خواسته بود. جوان حیران ماند، زیرا این همان بنفشه‌ای بود که او از درختش بنفشه چیده بود. جوان گفت: من به دنبال غلام رفتم، به دکان آن مرد رسیدم، عصبانی شدم، بر او شوریدم و پرسیدم زنم کجاست و چرا درمانش را ربودی؟ مرد برآشفته شد و با متلکی من را دیوانه خواند. خشم بر من چیره شد، قابلمه‌ای برداشتم و بر سر او کوفتم. افتاد و جان داد. ترسیدم، جنازه را در چادر پیچیدم و در صندوق نهادم و شبانه در دجله انداختم. پسر گریست و افزود: ای ملک، من قاتل زن نیستم، همسر من بیمار بود، من تنها قاتل آن مرد شدم، آن هم از سر خشم، نه از سر بیمهری. پادشاه که این قصه را شنید اتفاقی مهم را دریافت. زن اصلاً کشته نشده بود. این صندوق و این داستان نه از قتل زن که از قتل مردی بود که جوان در خشم او را کشته بود. زن زنده بود در خانه پدرش. پادشاه رو به متهمان کرد و گفت: اکنون حقیقت روشن شد. زن بیگناه است، جوان قاتل آن مرد است و پیرمرد و دیگری از ترس رسوایی داستان را وارونه کرده بودند. پادشاه فرمود: ای وزیر، این غلام سیاه که بنفشه را دزدید و درمان زنان را به خطر انداخت باید پیدا شود. اگر نیامد هر 2 متهم، پیرمرد و مرد دیگر، سرشان زده خواهد شد. زنگ عدالت در میان بغداد نواخته شد و جارچیان 3 شب پی در پی ندا سر دادند تا غلام سیاه را بیابند. سرانجام غلام خود را معرفی کرد و حقیقت آشکار شد. او بنفشه را برای پدر بیمار خویش برداشته بود و هیچ گناهی در کارش نبود. پادشاه او را بخشید و حکم نهایی را چنین بیان کرد: ای جوان، تو به سبب خشم مرتکب قتل شدی، اما نه از سر شرارت. پس من تو را می بخشم به شرط آنکه از امروز دست از شتاب و خشونت بشویی و راه خرد در پیش گیری. و این چنین معمای این داستان هم گشوده شد و سپیده سر زد. شهرزاد گفت: ای ملک جوانبخت، وقتی مردمان در برابر حقیقت سر فرود آوردند شب آرام می گیرد، اما قصه ما هنوز آرام نگرفته، زیرا در دل غلام سیاه راز دیگری می جوشد و در شب بعد این راز پرده بر می دارد. اگر مشتاقی بشنوی که سرنوشت این خانواده و این غلام چه می شود، منتظر باش، این داستان همچنان ادامه دارد. همراهان عزیز وقت داستان، اگر این قصه دلتان را لرزاند، اگر نور شهرزاد را در تاریکی شب حس کردید، قدم به قدم با ما بیایید. در پلیلیست حکایت‌های گلستان سعدی حکمت و لطافت را خواهید چشید.
در پلیلیست کلیله و دمنه، رازها و پندهای اخلاقی و در پلیلیست 1001 شب قصه های 1000 ساله با صدای آرام سودابه در دل شب جاری می شوند. سابسکرایب کنید و زنگوله را بزنید تا شبهای بعدی 1001 شب را از دست ندهید. هر قصه چراغی است برای شبهای بی پایان ما. تا قصه های بعدی در پناه روشنایی بمانید. تنتون سالم، لبتون خندون و شبتون خوش.